آقای ابراهیم جاویدی از قاریان خوب سرزمینم رو دعوت میکنم به برکت صلوات بر محمد و آل محمد. سلام علیکم و علیکم السلام. عرض سلام و ادب و احترام خدمت همه عزیزان، حضار محترم، داوران و اساتید حاضر در جلسه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحاقة. استجير بالله. الله. ما الحاقة وما أدريك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. محمد جان یه سایقونی با این شاید بکن. قشنگ معلومه شاید شماست. بسم الله الرحمن الرحیم. الله. بسم الله الرحمن الرحیم. الله. احسنت. بسم الله الرحمن الرحیم. الحاقة. ايوه نعم كده بقى. هات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة. الله. الحاقة ما الحاقة وما أدريك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. يا عيني. الحاقة ما الحاقة وما أدريك ما الحاقة. الله. قد كذبت ثمود وعاد بالقارعة. ايوه. إيه نعم نستجير بالله. ازاي إيه. كذبت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة. الحاقة ما الحاقة وما أدريك ما الحاقة. كذبت
احسن در حاضر شکر ان شاء الله. تبارك الله تبارك الله. يلا يا سلام سلم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة. هذه لم تكن مطابقة وأتى بالجواب يعني حق آخر الجواب لم تكن مطابقة يعني. الله صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل ما شاء الله. يا سلام. یک یه سلام. تلاوت سلم. کامل مجلسی کردن. حالا ما هم یه نکته راجع به این سوره مبارکه حاقه که خب خیلی هم خوشخانه و زیادم قرآن میخونن، آیات طلایی داره آقای بوذری توش. یکیش که حالا ایام شب‌های قدر و شب‌های دستگیری و شب امیرالمومنین و شب صراط مستقیم و اینا هست. یکیش اینه توی سوره دیگه هم هست، والا وصف جهنمی‌ها رو که میخواد بگه، میگه والا یحض علی طعام المسکین. چرا تشویق به طعام مسکین نمیکنن؟ ببینید آقای بوذری، بینندگان عزیز، گاهی اوقات ما خودمون بضاعتی نداریم، خودمون چیزی نداریم انفاق بکنیم، ولی آبرو که داریم، اعتبار که داریم، حرفمون رو 4 نفر قبول که میکنن. خب ببینید ولا میگه چرا، نمیگه چرا کمک نمیکنن، میگه چرا ولا یحض علی طعام، چرا تشویق نمیکنن؟ شما آقای بوذری به عنوان مجری توان، شما که توان داری که باید بیای تو صحنه، باید تشویق کنیم. اون کسایی که آبرومندن باید تشویق کنن. حالا تو سوره مبارکه ماعون همینو میزنه تو سر مسلین، میگه ارایت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدع الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین فویل للمصلین. مصلی، نماز گذار، کجایی؟ این چه نمازی تو داری میخونی که تشویق به یتیم توش، یتیم نوازی توش نیست؟ این الان شبهای یتیم و یتیم نوازی و شبهای قدر و شبهای تصمیمه. این آیه رو من دوست داشتم که تو سوره مبارکه الحاقه این آیه یه مقداری برجسته بشه، تشویق به طعام مسکین تو این سوره. اصلا آقای قاسمیان به نظر میاد که همین شبا شبشه. به مصداق همین آیه امشب یه قدمی برداریم. یعنی اگر ما ادعای تأسی به امیرالمؤمنین داریم، امشب یه دستگیری به قدر خودمون، هر کی هر جوری میتونه. این دستگیری میتونه از اطرافیانمون باشه، از خانواده هامون شروع بشه، از فامیلامون شروع بشه، تا هر کس هر کاری میتونه بکنه. ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين فويل
ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. احسنت. آقای جاویدی خیلی ازت ممنونم. خواهش میکنم. انشالله نفست گرم باشه زیر سایه قرآن و اهل بیت انشالله بدرخش. ماشاءالله. دست جمع. سلامتیشون صلوات بفرست. اللهم صل على محمد و آل محمد وعجل فرجهم.